بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. در این جلسه تصویرهای نمونه از چاپهای متعدد کتاب شریف سلیم در کشورهای مختلف به زبان فارسی، عربی و اردو رو به نمایش میذاریم. این تصویرها مربوط به صفحات کتابی که من دارم و از روش برای شما قرائت میکنم. صفحات 170 تا 178 کتاب هست. 18 تصویر هست که هم تصویرها رو به صورت کامل و هم به صورت نصفه به نمایش میذاریم تا ارزش کسانی که در چاپ کتاب نقش داشتن و اینکه این میراث 1400 ساله گرانبها رو برای ما حفظ کردن مشخص بشه. برای شما عزیزان، زمانه بر سر جنگ است یا علی مددی، مدد ز غیر تو ننگ است یا علی مددی. گشاد کار دو عالم به یک اشاره توست، به کار ما چه درنگ است یا علی مددی. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. شبی در محفلی ذکر علی بود، شنیدم عارفی فرزانه فرمود. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. علی سر حلقه اهل یقین است، مسیح و هادی دین مبین است. به محشر ذاتش قهر الهی، ولای او بده حسن حسین است، ولای او بده حسن حسین است. مولا علی جان، مولا علی جان. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. اگر دست علی دست خدا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست. اگر دست علی دست خدا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست. چرا
را دست دگر مشکل گشایید. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. هر آن کس عاشق کوی علی شد، دلش آینه روی علی شد. به محشر دیده هر کس به سویی، مرا چشمان و دل سوی علی شد، مرا چشمان و دل سوی علی شد. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. پسر دارم ز مولا سایه عشق، علی آن مقتدا و مایه عشق. به عشق شیر حق داده به ما شیر، به دامان محبت مادر عشق، به دامان محبت مادر عشق. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان، امیرالمؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان. خب
خب تصویرها تموم شد. نسخه کتابی که من دارم و از روش قرائت میکنم ترجمه کتاب شریف سلیم با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوینی هستش. خود شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغی با علامه الله یاری، یگانه مدافع واقعی امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که سخنانش از 1000 مسجد بیشتر میارزه رو فراموش نکنین. دعا برای فرج، لعن دشمنان اهل بیت علیهم السلام، غاصبین خلافت امیرالمؤمنین علیه السلام ورد زبانتون باشه. خداوند متعال نگهدار همه شما عزیزان.